هزار و یک شب. چون شب 225 برآمد، گفت ای ملک جوانمرد، ملک امجد و ملک اسعد چون از راه کمر کوه روان شدند و آن روز را تا هنگام شام برفتند، ملک اسعد برنجید و پای رفتارش نماند. با برادر خود گفت ای برادر، مرا طاقت راه رفتن نماند. برادرش گفت ای اسعد، همت به گمار و دل قوی دار، شاید که خدا اندوه از ما ببرد. پس ایشان پاسی از شب رفتند تا اینکه ملک اسعد چنان مانده شد که قدم برداشتن نتوانست و گفت ای برادر، مرا قدرت رفتار نمانده. این بگفت و بر زمین بیفتاد و بگریست. پس ملک امجد برادر را برداشته همی برد و ساعتی راه می رفت و ساعتی از بحر آسایش می نشست تا اینکه صبح بدمید و هر دو برادر به فراز کوه بر شدند. در آنجا چشمه و درخت نار بدیدند. در کنار چشمه بنشستند و آب بنوشیدند و از آن نار بخوردند و تا عصر بخفتند. هنگام عصر برخواسته اراده رفتن نمودند. ملک اسعد را قدرت رفتار نشد و پاهای او آماس کرده بود. پس سه روز در آنجا بماندند و خوب براسودند. پس از آن چند روزی در کوه همی رفتند و از تشنگی به رنج اندر بودند که ناگاه از دور شهری پدیدار شد. فرحناک گشتند و برفتند تا بر آن شهر نزدیک شدند و از رسیدن بدانجا شکر خدا به جا آوردند و ملک امجد با ملک اسعد گفت ای برادر، تو در همین جا بنشین که من به شهر رفته اوضاع شهر مشاهده کنم و احوال مردمانش باز پرسم تا بدانیم که ما به کجا هستیم و چقدر راه بریده ایم. ای برادر، اگر ما از کمر کوه نمی آمدیم، در یک سال بدین شهر نمی رسیدیم. اکنون حمد خدا را که سلامت هستی. پس ملک اسعد گفت ای برادر، به شهر جز من کس نباید برود، از آن که من فدای تو هستم و اگر تو مرا بدینجا گذاشته بروی و از من غایب شوی، من از بحر تو غریق فکرت مانده به حیرت اندر خواهم بود و به دوری تو شکیبایی نخواهم داشت. ملک امجد گفت برو، دیر مکن و زود بازگرد. پس اسعد چندین دینار برداشته از کوه به زیر آمد و امجد به انتظار او برنشست و او همی رفت تا به شهر در آمد. در کوچه های شهر همی گشت که در راه به مردی سال خورده برخورد که ریش او فرو آویخته و از سینه بگذشته و عصایی در دست داشت و جامعی فاخر پوشیده و دستارچه سرخ بر سر نهاده بود. چون ملک اسعد او را بدید، از لباس و هیئت او در عجب شد. پیش رفت او را سلام کرد و گفت ای خواجه، راه بازار کدام است؟ چون شیخ این بشنید، با جبین گشاده به او گفت ای فرزند، گویا غریب هستی،
اسعد گفت: آری ای خواجه، غریب هستم. چون قصه بدینجا رسید، بامداد شد و شهرزاد لب از داستان فرو بست. به روایت شهرزاد فتوحی، تنظیم از مجتبی میرسمیعی.